أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امروزه همانطور که رسانه‌های اجتماعی فوایدی دارند و از آن بهره برداری می شود، در عین حال برخی مطالب نیز وجود دارند که آزاردهنده و مخالفان جماعت احمدیه نیز با سوء استفاده از همین رسانه‌ها به شدت سخنان بی‌ادبانه و زشت علیه جماعت اسلامی احمدیه بیان می کنند. آنان درباره حضرت مسیح موعود علیه السلام دروغ‌ها و پلیدی‌هایی می‌گویند که دل هر احمدی را جریحه دار می‌کند و گاهی برخی احمدیان نیز در واکنش پاسخهایی به شیوه نادرست می‌دهند. حتی اگر نیت آنان پاک باشد، باز هم گاهی الفاظی از دهانشان خارج می‌شود که می‌توان به آنها معانی نادرست نسبت داد. این روش ما نیست و یک احمدی باید از آن پرهیز کند. وظیفه ما این نیست که زبان نادرست به کار بریم یا به گونه‌ای پاسخ دهیم که ناآگاهانه کلماتی از دهانمان خارج شود که به هر نحوی موجب اهانت به کسی گردد و مخالفان نیز با سوء استفاده از آن مدام بگویند که ما نعوذ بالله به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یا به صحابه رضی الله عنهم اهانت می‌کنیم، در حالی که جایگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و صحابه در دلهای ما به اندازه‌ای است که حتی 1,000,000 آن را این افراد درک و فهم نمی‌کنند. همه چیز ما فدای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. ایشان همان خاتم الانبیا هستند که محبوب و آخرین پیامبر خداوند متعالند و یاران ایشان یعنی صحابه درباره آنان حضرت مسیح موعود علیه السلام در بسیاری از جاها سخنانی فرمودند و مطالبی بیان کردند که حتی فراتر از تصور این مخالفان است. آنچه مخالفان ما میگویند هیچ ارزشی ندارد. پس در دلهای ما فقط جایگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیست، این که مسلم است و هیچ کسی به آن نمیرسد، بلکه جایگاه صحابه نیز در دل ما بسیار والاست. هر احمدی باید این موضوع را مد نظر داشته باشد و از گفتن سخنانی که موجب برداشت یا تصور نادرست شود یا حتی احتمال برداشت نادرست به هر نحوی وجود داشته باشد پرهیز کند. برخی احمدیان گمان می کنند که با این پاسخها غیرت بزرگی نشان دادند. وقتی از آنان پرسیده می شود همین را پاسخ می دهند، در حالی که این غیرت به ظاهر غیرت در واقع جهالت است. و اگر کسی احمدی باشد و چنین سخنانی بگوید که به هر نحوی معنای نادرست از آن برداشت شود، او موجب بدنامی حضرت مسیح موعود علیه السلام و جماعت می شود. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند شما باید صبر کنید و همواره صبر نشان دهید. در جایی فرمودند اینان به من دشنام می دهند، اما من به دشنامهای آنان اعتنا نمی کنم و برایشان تأسف نمی خورم، زیرا آنان از رسیدن به این مقام عاجز مانده اند و جز با دشنام دادن نمی توانند عجز و پستی خود را پنهان کنند. این پستی و استفاده از اصطلاح‌های پست و نادرست به این دلیل است
که هیچ دلیلی ندارند و پاسخی ندارند. پس فقط میخواهند دشنام دهند. ایشان میفرمایند فتواهای کفر بدهند، پرونده های دروغین بسازند و انواع افترا و بهتان را مطرح کنند. آنان با به کارگیری تمام توان خود با من مقابله کنند و ببینند که سرانجام تصمیم نهایی به نفع چه کسی خواهد بود. هر تلاشی میخواهند بکنند، اما خداوند متعال با من است و سرانجام تصمیم نهایی آشکار خواهد شد که با چه کسی است. ایشان فرمودند اگر من به دشنامهای آنان اعتنا کنم، کار اصلی که خداوند به من سپرده است معطل میماند. بنابراین همانطور که به دشنامهای آنان اعتنا نمی کنم، به جماعت خود نیز نصیحت می کنم که شایسته است دشنامهای آنان را بشنوند و تحمل کنند و هرگز و هرگز پاسخ دشنام را با دشنام ندهند، زیرا در این صورت برکت از بین می رود. باید نمونه ای از صبر و بردباری نشان دهند و اخلاق خود را به نمایش بگذارند. یقیناً به یاد داشته باشید که میان عقل و هیجان دشمنی خطرناکی وجود دارد. وقتی هیجان و خشم می آید، عقل باقی نمی ماند. اما کسی که صبر می کند و نمونه بردباری نشان می دهد، نوری به او داده می شود که در نتیجه آن در قوای عقل و فکرش نوری تازه پدید می آید و سپس از آن نور دیگری زاده می شود. در حالت خشم و هیجان چون دل و ذهن تاریک می شود، از تاریکی دیگری پدید می آید. پس این درسی است که همیشه باید به یاد داشته باشیم و این کسانی که خود را به صورت خود ساخته عالم می دانند و در رسانه‌های اجتماعی شروع به پاسخ دادن می کنند به غیر احمدیانی که به ظاهر ملا هستند و به کسانی که اعتراض می کنند، باید از این کار پرهیز کنند و اگر نیاز به پاسخ دارند باید از علما و کسانی که در جماعت دانش عمیق دارند و از ادبیات جماعت سوال کنند و پاسخهایی بدهند که واقعاً محکم و رد کننده دلایل و اتهامات آنان باشد. به تعلیم حضرت مسیح موعود علیه السلام که در حقیقت تعلیم صحیح اسلامی است عمل کنید، وگرنه با ماندن در جماعت موجب بدنامی جماعت خواهید شد. خداوند متعال ما را از شر اشرار حفظ کند و به کسانی که غیرت دروغین نشان می‌دهند و گاهی بی دلیل با به کار بردن برخی الفاظ موجب فتنه و فساد می‌شوند عقل عطا فرماید. اگر به جای پاسخ دادن در رسانه‌های اجتماعی در پیشگاه خداوند متعال سر فرود آوریم، نمازهایمان را با دقت و حضور قلب به جا آوریم و در سجده‌هایمان آن درد را ایجاد کنیم که غیرت خداوند متعال را به سرعت برانگیزد، آنگاه می توانیم نتایجی بسیار بهتر از آنچه این افراد با پاسخهای خود به دنبال آن هستند به دست آوریم. بنابراین هر احمدی باید از این کار پرهیز کند که هرگز سخنانی نگوید که بی دلیل به دشمن این فرصت را بدهد که بگوید احمدی چنین و چنان گفته است. اخلاق ما باید بسیار بلند و والا باشد و کسی که اخلاقش بلند نیست حق بیعت با حضرت مسیح موعود علیه السلام را ادا نکرده است. پس باید خود را ارزیابی کنیم. هر کس خود را بیازماید و به جای پاسخهای نادرست به دعا توجه کند. خداوند متعال به همه ما توفیق عطا فرماید و شر مخالفان را بر خودشان بازگرداند و ما را از آن حفظ کند. آمین.
और बजाय गलत किस्म के जवाबों के दुआओं की तरफ तवज्जो दें। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए और मुखालफिन के शर उन पर उल्टाए और इससे बचाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر